خب ما اول ویژوال استودیو کدمون رو باز میکنیم. CD اون محلی که فایل هامون رو گذاشتیم. حالا start index.html. خب در اینجا ما فایل گوگلمون رو داریم که جستجوی معمولی کد داره. اون دوتا لینک بالایی که گفته شده ایمیج سرچ و ادوانس سرچ، و مرورگرمون هم نوارش به صورتی هستش که در واقع گرد هستش. حالا اگر هاروارد رو هم سرچ کنیم ما رو راهنمایی میکنه به لینک هایی که مربوط به هاروارد هستش، یعنی نتایج جستجو رو نشون میده بهمون. خب نوار جستجومون در مرکز گوشه هاش گرده، دو تا دکمه داره که دکمه خوششانس، من خوششانس هستم هم، که وقتی هاروارد رو میزنیم ما رو به لینک اصلی منتقل میکنه. حالا از اون بالا ایمیج سرچ رو میزنیم. اینجا یک سرچ تصویر انجام میدیم، حالا ایران کوروش، که اون تصاویر مورد نظرمون رو میاره. خب از قسمت بالا گوگل سرچ هم داریم که دوباره ما رو منتقل کنه به صفحه قبلی. ادوانس سرچ رو میتونیم الان اینجا جستجو کنیم که همونطور که گفته شده 4 مورد هستش که میتونیم از این طریق سرچ انجام بدیم. خب جستجوی پیشرفتمون هم همونطور که دیدید به صورت عمودی هستش، اون 4 مورد و در سمت چپه، و جستجوی پیشرفتش هم آبی با متن سفید انجام شده، و اون قسمت بالا هم ما رو دوباره میتونه به گوگل سرچ، یعنی صفحه قبلی، منتقل کنه.